کار به جایی رسید دیگه، من خیلی به استادم هی داشتم فشار می آوردم و بهش چیز می‌کردم، دیگه کار به جایی رسید که گفتش که آقا اگر میتونی بمون، اگر نمیخوای بری برو. گفتم اینجوریه، باش. دیگه من رفتم با استادم صحبت کردم، گفتم که من میخوام انصراف بدم از دانشگاه توی تایلند. استادی که خیلی خفنه تو زمینه کاری خودمون بهم یه آفر خیلی خوب داد. گفتش که بیا اینجا، حقوق ماهیانه بهت میدم، متریال تستینگت همه چی رایگانه، اکومودیشن بهت میدم، بلیت پرواز رفت و برگشت بهت میدم، بیمه برات انجام میدم، کارهای ویزا، همه هزینه ها رو میدم. سلام رفقا، وقتتون بخیر. تو این ویدیو میخوام توضیح بدم چی شد و چرا از دانشگاه UPM مالزی انصراف دادم. واسیتش سال 401 بود. من تو بحبوحه اپلای کردن و مکاتبه با اساتید و اینا بودم. تقریبا یه 3-4 مورد خیلی خیلی خوب برای من داشت پیش میرفت. یکی هم مواردی که بود دانشگاه نورث داکوتا استیت یونیورسیتی آمریکا بود. با استادش صحبت کرده بودم، مکاتبه کرده بودیم، جواب مثبت به من داده بود و دعوت شدیم یه دونه مصاحبه. توی گوگل میت بر من لینک فرستاد، ما صحبت کردیم با هم دیگه در مورد مهارت‌های من، در مورد پروژه‌ای که واسه انجام میدادیم و جواب مثبت ازش گرفتم و گفتش که اپلای کن و بهم حتی در واقع اپلیکیشن فی ویور هم بهم داد. همزمان من برای دانشگاه‌های دیگه و اساتید دیگه در حال مکاتبه بودم. توی این حین که من برای دانشگاه نورث داکوتا استیت یونیورسیتی اپلای کردم، دانشگاه کیس منو فرستاد برای استادم هم اپروف کرد، دوباره رفت در دست بررسی، در اسکیل دانشگاه هم اپروف شد. تو همین حیث من پذیرش دانشگاه فلوریدا تک آمریکا هم برام اومد، ولی خب فول فان نبود. همزمان داشتم مکاتبه میکردم از دانشگاه سیدنی استرالیا هم. استادم بهم گفتش که یکی از اساتید باهاش صحبت میکردم، گفتش که یه آیلتس دیگه بده، نیم نمره آیلتس رو بیار بالاتر که بتونم برای فاند کمکت بکنم و اینجور حرفا. ولی خب من دیگه نمیخواستم راستش آیلتس بدم، نه هزینه‌شو داشتم نه حوصله‌شو داشتم دیگه دوباره بخونم، یه مقدار تقویت کنم برم بالاتر. تو همین کش و گس بودم که در واقع 2 تا پذیرش نه تاییدیه از اساتید دانشگاه مالزی هم برام اومد. یه دونه دانشگاه UM بود، یکی از اساتیدی که تو زمینه کاری خودم کار میکرد و من زمانی که ایران بودم با یک کار کلابوریشن با هم دیگه انجام داده بودیم و اینا، اونم بهم تاییدیه داد، گفت اپلای کن ولی من فاندی ندارم، ولی میتونی بیا اینجا برای فاندها مختلف اپلای بکنیم و اینا. تا اینکه از دانشگاه UPM مالزی یکی از اساتید صحبت کردیم، گفت من تقریبا 20,000 رینگیت فاند دارم برای خرید متریالت، میای حالا متریالت رو استارت میزنیم، کارا رو شروع میکنیم، برای فاندهای دیگه اپلای میکنیم که بهت حالا مانسلی الوانس بده، حقوق ماهیانه بده، شهریت رو ویو کنن و اینجور حرفا. من تقریبا 3-4 تا آپشن خوب داشتم. اون دانشگاه نورث داکوتای اولیه در اسکیل دانشگاه اپروف شدم، ولی دپارتمان تایید نکردن، گفتن شما بک‌گراند سافت متریال نداری، هارد متریال بودی، به خاطر همین سختت میشه. که من گفتم آقا من چیز میکنم، من یه سری پیش نیازهای درس رو برمیدارم و اینا. ولی خب ریجکت شد اونجا. دانشگاه فلوریدا تک هم پذیرشش هم در واقع فول فان نبود. دانشگاه سیدنی هم که بعد زبان میخوندم، دانشگاه یوم مالزی هم که استاد گفته بود فان ندارم، ولی خب تاییدیه همه اینا تایید شده بود. مونده بود تنها آپشنم دانشگاه UPM. دانشگاه فلوریدا میتونستم برم، ولی با این نرخ دلار نمیتونستم، یعنی کفاف زندگیمو هم نمیداد. علاوه بر اون به خاطر اینکه فول فاندم نبود، یه مقداری گرفتن ویزا سخت میشد برام و خب هزینه‌هاشم که نمیتونستم ساپورت کنم. دیگه تصمیم گرفتم که بیام مالزی، چون من برنامه داشتم که برای NIW آمریکا اپلای بکنم. گفتم خب میام اینجا، مقالاتمو می‌نویسم، سایتیشنم میره بالاتر، کتاب می‌نویسم، کلابوریت می‌کنم، رزومه‌مو بهبود میدم، بعد توی حین دانشجو دکترا بودن اپلای می‌کنم برای در واقع NIW که برم آمریکا. دیگه تصمیم گرفتم بیام مالزی. زمانی هم که اومدم تقریبا مارچ 2024 بود دیگه، تقریبا 1 سال و 7-8 ماه پیش بود تقریبا. اومدم مالزی و شروع کردیم به کار با استاد خودم. خب کارمون رو شروع کردیم با استادم اینجا.
مواد رو سفارش دادیم، تقریبا 20,000 رینگیت فاند داشت برای خرید متریال. 2 تا دانشجو بودیم، نفری اون دوستم بی جی تقریبا 7-8,000 تاشو استفاده کرده بود، تقریبا در 12,000 رینگیت مونده بود. دیگه من متریال رو سفارش دادم، حالا بهش گفتم که تا متریال برسه و آماده سازیش رو انجام بدم و نمونه سازی رو بکنم، اجازه بدم بک‌گراند کارو کامل بخونم و ازش مقاله مروری و مقاله در واقع مدلینگ و شبیه سازی بنویسم، چاپ کنیم تا بریم برای مثلا ترم دوم دیگه در واقع برای فاندا اپلای کنیم و اینجور مسائل. گفتش باش. دیگه من شروع کردم به مقاله نوشتن، تقریبا 2-3 تا مقاله مروری نوشتم، بیشتر 4 تا مقاله مروری نوشتم، چاپ کردم، جای خوبم چاپ کردم، ایمپکت فاکتور بالا، ژورنال‌های خوب. حالا من لیستشو براتون میذارم نگاه کنید. بعد 1-2 تا مقاله شبیه سازی کار کردم، توی کنفرانس شرکت کردم، یه دونه کنفرانسی بود تقریبا همین چند وقت پیش، تونستم بهترین ارائه دهنده کنفرانس بشم، یعنی بیست پرزنتر اوارد بگیرم از اون کنفرانس و اینا. ولی خب من هر ترم اول گذشت، ترم دوم گذشت، من هر ترم داشتم با استادم صحبت میکردم که آقا من دیگه نمیتونم، من هزینه دیگه ندارم بدم شهریه رو، هزینه‌های زندگیمو ندارم بدم و اینا. ولی خب توجهی نمیکرد، میگه خب بعد منتظر باشیم فاند باز بشه، برای فاندو اپلای بکنیم، فاندو بگیریم. یه دونه فاندم باز شد، اپلای کردیم، خب متاسفانه ریجکت شده. دیگه کار به جایی رسید، دیگه من خیلی به استادم هی داشتم فشار می آوردم و بهش چیز میکردم، دیگه کار به جایی رسید که گفتش که آقا اگر میتونی بمون، اگر نمیخوای بری برو، ما باید فاند باز بشه برای فاند اپلای کنیم. گفتم اینجوریه، باش. منم که رزومم خیلی خوب بود، چون تقریبا مثلا 7-8 تا مقاله چاپ شده داشتم، هم مقاله اکسپریمنتال، هم مقاله ریویویی و هم مقاله مدلینگ و هم مقاله کنفرانسی. یه رزومه خیلی خوبی تو زمینه کاری خودم داشتم. دیگه شروع کردم مکاتبه با اساتید، ترجیح دادم که داخل مالزی بمونم. 2-3 تا دانشگاه بهم 2-3 تا اساتید بهم آفر خیلی خوب دادن با فاند و متاسفانه میدیدن که من مقاله چاپ کردم با افیلیشن دانشگاه UPM، اسم استاد منو پیدا میکردن، بهش زنگ زدن، گفتن که آقا اینجوری دانشجو داره برای ما اپلای میکنه. حالا من نمیدونم اون چی گفته بود به اونا دیگه مثلا زنگ میزدن یا یه جوری میرسونن که آقا مثلا نمیشه و اینجور حرفا. دیگه من حالا به تلاش خودم ادامه دادم، یه سری کشورام اپلای کردم، اپلای نکردم، مکاتبه کردم. تایلند بهم یه دانشگاه خیلی خوبی، توی تایلند استادی که خیلی خفنه تو زمینه کاری خودمون بهم یه آفر خیلی خوب داد. گفتش که بیا اینجا، حقوق ماهیانه بهت میدم، متریال تستینگت همه چی رایگانه، اکومودیشن بهت میدم، بلیت پرواز رفت و برگشت بهت میدم، بیمه برات انجام میدم، کارهای ویزا، همه هزینه ها رو میدم. ولی رنگ دانشگاهش خوب نبود. تا اینکه خوشبختانه یه دونه استاد پیدا کردم دانشگاه USM مالزی، رنگ 2 مالزیه. گفتش که مجید من فاند دارم ولی فاندم کمه، میتونی بیای ولی فاند ماهیانم کمه، مثلا ماهی 600 رینگیت میتونم بهت بدم. 600 رینگیت کفاف زندگی رو نمیده. به نظر من به هد دپارتمان چیز کن، رجوع کن، هد دپارتمان میتونه کمکت بکنه، اونم میتونه کار کنه. دیگه من در واقع ایمیل رو CC کردم و ایشونو فرستادم برای هد دپارتمان. هد دپارتمانم گفتش که منم فاند دارم ولی فاندم کمه، مثلا میتونم 1000 تا بهت بدم، اونم به مدت 1 سال 1 سال و نیم. ولی یکی از اساتید دیگه‌مون هست، کارش با کاری که تو داری انجام میدی متفاوته، تو زمینه سرامیک کار میکنه، اگه دوست داری من بهش ایمیل بزنم و شما رو به همدیگه لینک کنم. دیگه لینک کرد، ما رو به همدیگه صحبت کردیم و حالا کار خدا رو ببین چه جوری شد. من فوق لیسانسم در واقع مهندسی مواد، گرایش سرامیک بود. برای دکترام کامپوزیت های تقویت شده با الیاف طبیعی داشتم کار میکردم. این استادی که نفر سوم بود توی USM به من معرفی شد، داشت روی یک ابزار برش سرامیکی کار میکرد برای برش همین کامپوزیت های تقویت شده با در واقع الیاف طبیعی. یعنی یه چیزی که دقیقاً یعنی یه کسی مثل منو میخواست، یعنی کسی که بک‌گراند سرامیک داره
باید مثلا کار سرامیکی انجام بده، یه ابزار برش سرامیکی ایجاد کنه. برای چی؟ برای این در واقع کامپوزیتا. یعنی باید یه بک‌گراند چند جانبه می‌داشت اون طرف. دقیقاً فیت من بود این کیس، چون من تو زمینه کامپوزیتای تقویت شده با الیاف طبیعی 7-8 تا مقاله داشتم، مقاله اکسپریمنتال، مقاله مروری، مقاله شبیه سازی و اینا، و بک‌گراند فوق لیسانس هم که اصلا سرامیک بود، یعنی اصلا خیلی فیت بودم براش. دیگه صحبت کردیم و حالا تو ویدیوهای قبلی من گذاشتم که فان گرفتم. دیگه باهاش صحبت کردیم و باهاش بستیم و گفتش اپلای کن. دیگه من رفتم با استادم صحبت کردم، گفتم که من میخوام انصراف بدم از دانشگاه. گفت چرا؟ فکر نمی‌کرد من انصراف بدم واقعا. دیگه شروع کرد به در واقع، حالا نمیخوام اسمشو ببرم، ولی خب مثلا یه جورایی که آره بمون تو، من قد تو میدونم، مثلا سعی میکنم این کارو بکنم، سعی میکنم اون کارو بکنم. گفتم نه دیگه، من صحبت کردم، پذیرش گرفتم از این دانشگاهی، 2-3 تا پذیرش دارم، 2 تا داشتم صادقانه، گفتم 3 تا 2-3 تا و میخوام برم و اینا. خیلی شوکه شد، یعنی به قدری شوکه شد که اصلا یه حالت بغض بهش دست داد، چون دانشجویی نداشت و تا الان نداشته و نداره که مثلا دانشجو تو یه سال بیاد 7 تا مقاله مروری و شبیه سازی بیاد تو زمینه کاری خودش تو ژورنال‌های خیلی خوب. حالا برید گوگل اسکالر من نگاه کنید، یا Q1 یا Q2 همه کلوز اکسس. حالا بچه‌ای که کار کردن میدونن که چاپ کردن مقاله تو این با این شرایطی که من گفتم این مقدار سخت و زمان بره. دیگه تصمیم گرفتم که برم دیگه. دیروز دیگه کاراش تکمیل شد، در واقع نامه انصرافمو دادم، امضا رو جمع کردم از کتابخونه و از دپارتمان و از قسمت مالی و اینا، همه امضا رو جمع کردم. دیروز رفتم پیش استادم و وقتی نامه رو دادم که اصلا دیگه واقعا در حد سکته و اینا داشت بهش دست میداد، اصلا باورش نمیشد. گفتم امضا کن. دیگه امضا کرد و من الان دیگه آفیشیالی دانشجوی UPM نیستم، دکترا. تونستم یه پوزیشن دکترای فول فاند خوب توی یکی از دانشگاه‌های بهتر مالزی، یعنی UPM رنک 3 بود، من رنک 2 تونستم پوزیشن دکترا به دست بیارم. یه چند تا نکته بود میخواستم بهتون بگم. اول اینکه اگه قصد مهاجرت دارین، اگر یه پوزیشنی پیدا میکنید مثلا تو کشور آمریکا، پوزیشن مثلا فول فاند نیست، پارشیال فانده، یا مثلا تو کشور مالزی یه پوزیشنی به دست میارین، فاندش خیلی زیاد نیست، استادش خیلی قوی نیست، به نظر من بپذیرین و مهاجرت بکنین. ولی بعد از این که مهاجرت کردین همچنان شرایط اینو دارین که برای جاهای دیگه اپلای بکنین، حتما این فرصت رو استفاده بکنین. کاری که برای من خودم اتفاق افتاد، من نمیخواستم مثلا برم دانشگاهی دیگه، میخواستم همینجا ادامه بدم کارمو، ولی خب با توجه به شرایطی که بودش تصمیم گرفتم این کارو بکنم. این مسیرم براتون بازه. یه چیزی که خیلی مهمه اینه که از زمانی که میرسین شروع میکنین به کار، خیلی سفت و سخت بچسبین به کارتون. اگه میتونین مقاله بنویسین، اگر میتونین تو کنفرانس ها شرکت بکنین حتما، اگر ورکشاپی هست، سمیناری هست، حتما شرکت بکنین، دوره‌های رایگان اگر هست حتما شرکت بکنین، رزومه رو تقویت بکنین، شبکه سازی بکنین داخل لینکدین، تو گوگل اسکالر اساتیدی که تو زمینه کاری خودتون هستن رو بگردید نم نم پیدا بکنین، شروع کنین باهاشون مکاتبه کردن. اصلا مهم نیست چی میگین آخرین مقاله‌تون رو خوندم خیلی مفید بود برام، منم تو این زمینه کار میکنم، یه سوالی دارم ازتون در رابطه با این قسمتش. بپرسین، بذارید جواب بده، نم نم شبکه سازی بکنین. اگر خواستین به دنبال فرصت بهتر باشین، چند تا آپشن توی دست داشته باشین، چند نفر صحبت کرده باشین از قبل، با چند نفر کار کرده باشین، چند نفر شما رو بشناسن. این خیلی میتونه کمک کنه بهتون. کاری که برای خود من اتفاق افتاد. من خود دانشگاه UPM اومدنم به واسطه این شد که مقاله‌ای که تو ایران نوشته بودم با 2-3 تا از اساتید در واقع مالایی کار کرده بودم، باعث شد این پوزیشن رو بگیرم. یا در حین در واقع دنبال استاد دیگه داشتم میگشتم، از تایلند من پذیرش خیلی خوبی گرفتم، آفر خیلی خوبی بهم داد طرف، اونم به واسطه اینکه یه کار کلابوریشنی تو زمانی که دانشجو UPM بودم باهاش کرده بودم. همچنین دانشگاه کورتین استرالیا، آقای آزماپوترا، باهاش کاری انجام داده بودیم، اونم بهم یه آفری داد، ولی خب دیگه من USM رو در واقع انتخاب کردم. امیدوارم که این تجربه براتون مفید باشه. تو ویدیوهای بعدی در رابطه با
USM حتما براتون ویدیو تهیه میکنم. جزیرهش جزیره پینانگ، خیلی جزیره توریستی و خیلی جزیره دنجیه. حتما پروسه ثبت نامم و دانشگاه جدیدم و اینا رو همتون باهاتون با اشتراک میذارم. اگر سوالی دارین توی زمینه مهاجرت به مالزی تو کامنت ها بپرسین، من تا جایی که اطلاع داشته باشم حتما بهتون پاسخ میدم. مرسی که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. حتما کانال منم سابسکرایب بکنین. خدا نگهدار.